अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। آنچه گذشت. از ماشینم برو پایین، برو پایین، برو پایین. علی چی کار برو میکنی؟ بیرون. خودم میندازمت بیرون. علی چی کار میکنی؟ یالا علی بیا بیرون. علی تو رو خدا علی ببینم علی از زندگیم برو بیرون. زنی که یه هرزه عوضی گم شو نبینمت. من بدکاری نیستم. آره نیستی، جلوی من خودتو معصوم نشون میدی. امروز که فقط یه دونشونو دیدم، معلوم نیست چند تای دیگه هم علی، هستن. چی داری من دیگه نمیتونم تحمل کنم. برو گم شو. علی تو رو خدا این کارو نکن. برو گم شو. علی لطفا خواهش میکنم. علی لطفا علی لطفا. लम्हा रुक वो गया जिस पल था तू रूबरू. شما را به تماشای این قسمت دعوت می‌کنیم. نه من شما رو نمیشناسم. قبلا همدیگر رو دیدیم؟ شما اسم من از کجا میدونید؟ نه علی من ایشونو اصلا نمیشناسم. جوری اسممو صدا میزنه انگار که منو خوب میشناسه. چرا دریوری میگی؟ خواهر چیه؟ این زنمه. منظورت چیه؟ این حرفا چیه که میزنی؟ من اولین بارمه که تو رو دیدم. نکنه دیوونه ای؟ این آدم چی از جونم میخواد؟ ما 6 ماهه که ازدواج کردیم. اصلا به تو چه که اینا رو میپرسی؟ धड़काया है दिल आँखों में भर आया है, अपना पता गुम कर बैठे दिल ने भटकाया है. तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा. الینا حسین اسم توه. اسم خواهرتم رامشاست. دکترای فیزیک داری. बिछड़ा यूं आंसू मेरा, पलकें छू के गिरा. बिछड़ा यूं आंसू मेरा, लम्हा रुक वो गया जिस पल था तू रूबरू. धोखा दिल को हुआ लगता था तू रूबरू. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी. दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया,
तुझे तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा. شورشو در آوردینا. یعنی فقط یه روز دانشگاه نیومدم و شما واسه خودتون برنامه مسافرت چیدین؟ چه برنامه‌ای؟ خودمون که نمیریم. قراره از طرف دانشگاه ببرنمون. خب شما میرین؟ معلومه که میریم. چطور؟ مگه تو نمیخوای بیای؟ نه من حتما میام. ولی نمیدونم مامانم اجازه میده بیام یا نه. خب اگه مشکلت اجازه مامانته، ما میتونیم خاله رو خودمون راضی کنیم. نه لازم نیست شما صحبت کنین. خودم یه کاریش میکنم. خب بگو ببینم کی میخواین بریم؟ همین هفته آینده. آره خیلی خوبه، باشه. اینم ارسلان. خب ببینم آدرسش کجاست. مامان یه کاری باید داشتم. با هم چی کار داری دخترم؟ مامان اونا دوستای دانشگاهمو میگم. راستش میخوان برن مسافرت. منم میخوام برم چون نمیخوام فکر کنن نمیتونم هزینه‌شو بدم. کجا میخوام برن؟ میرن مری. میرن مری؟ اونجا دوره، تنهایی میخوای بری؟ یعنی چی که تنهایی میرم؟ همه هستن دیگه. دوستام هستن، استادام هستن، مدیر هستش، یه گروهیم. همشون مواظب من هستن. اونش درست دخترم. اما تو پرسیدی برای اردو چقدر پول لازم داری که بدی ها؟ آره ازشون پرسیدم. زیاد نیست، فقط 30,000 تا. یا خدا 30,000 روپیه؟ مگه عقلتو از دست دادی؟ ها؟ این همه پول فقط میگی 30,000 تا؟ خوبه والا. من نمیدونم. من میخوام برم. این مسافرت اول آخر زندگیمه. بعد از این کی میخواد منو ببره سفر؟ دانشگاهم که تموم میشه. اصلا من یه فکر خیلی خوب دارم. از اون پولی که داری جمع میکنی فقط 30,000 تاشو بردار. گوش کن، اون پولیه که داری میگی برای عروسی جمع کردم. اصلا بهش حتی فکرم نمی کنی. مگه ازدواج همین فرداست؟ برای اون بعداً جمع میکنی. من میخوام برم مسافرت. من میرم تو همون پولو میدی. من اصلا پول ندارم. تو اصلا به فکر مادرت نیستی؟ فقط به فکر خودتی. من کسی رو درک نمی کنم. فقط به فکر خودمم، چون کس دیگه هم به فکر من نیست. حتی تو که مادرمی. میدی یا نه؟ نمیدم. نده. از شهرزاد میگیره. وایسا، میخوای چی کار کنی؟ میخوای از شهرزاد پول بگیری؟ ای خدا از دست این دختر. این هر کاری میخواد میکنه. آخه من چی کار کنم؟ حنا؟ ببین همینجاست. کجا رفت؟ گمش کردی، معلوم نیست کجا رفت. من کجا گمش کردم؟ شانس اون خوب بود. اینجا نیست. پس کجا رفته؟ نمیدونم کجا رفت. بیا. ای بابا گمش کردی. بیا. اونجا رو ببین، پشت ماشین نباشه. آره بریم ببینیم.
BDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. علی چی کار میکنی؟ چی شده؟ تو که با الینا رفته بودی خرید، نکنه دعواتون شده؟ آره دعوا کردیم و ولش کردم اومدم. یعنی چی؟ کجا ولش کردی؟ تو خیابون ولش کردم. فهمیدی؟ تو خیابون ولش کردم. اما چرا؟ چی شده علی؟ اون دختره یه هرزه است. ازدواج کرده ولی با پسرها حرف میزنه. اون دختره با پسرها لاس میزنه. کی همچین چیزی رو بهت گفته آخه؟ میخوای بدونی کی گفته؟ خودم الان با اون پسر حرف زدم. همه چیزو در موردش میدونه. اسم، خونواده، تحصیلات و آدرس. دیگه چی میخوای بدونی؟ دیگه چی باید بگم؟ تحملم تموم شده. علی اما اون دختر بدی به نظر نمیرسه. خب که چی؟ مگه فرقی هم میکنه؟ اون آقا وجدان شما هم تو ظاهر خیلی با شخصیت و مؤدبه. خبر نداری مادر، من هم دیدمشون، هم تمام پیاماشونو خوندم. دیگه چی میخوای؟ مامان. بله دخترم. چایی آوردم. درو باز کن. صدای الیناست. الینا صدای الیناست. درو باز کن. الینا چی شده؟ باش درو باز کن. الان چی شده؟ الینا درو باز کن. رام شد. الینا چی شده؟ مامان چی شده؟ درو باز کن. الینا چی شده؟ یه چیزی بگو. چی شده آخه؟ چی شده؟ مامان عزیزم بگو چی شده؟ چی شده عزیزم؟ بگو چی شده عزیزم؟ الینا چی شده؟ بگو چی شده دخترم؟ چی شده آخه؟ مامان چرا گریه میکنی؟ چی شده؟ بگو عزیزم. چی شده عزیزم؟ چرا اینجوری شدی؟ بگو علی کجاست؟ مامان من نمیدونم اون کی بود. کجا ولت کرد؟ یعنی چی آخه؟ مامان من نمیدونم اون کی بود. من دارم راست میگم. من نمیدونم کی بود. زندگیم نابود شد. بسه دیگه آروم باش. روشو بگیرش. مامان نمیدونم پسر کی بود. آروم باش. اون منو ول کرد و رفت. آخه چی شده؟ کجا ولت کرد و رفت؟ بگو کجا رفته پسره؟ مامان قسم میخورم من نمیشناسمش. قسم میخورم. نمیدونم چرا علی بهم اعتماد نمیکنه. واسه همیشه منو ول کرد و رفت. باشه مامان بس عزیزم بس هیچی نمیشه. من پیشتم قربونت برم. نه عزیزم. اون به من گفت هرزه. نه تو که میدونی من هرزه عزیزم هیچی نمیشه عزیزم. زندگیم نابود شد مامان. مزخرف میگه عزیزم. مزخرف میگه. وایسا من باهاش حرف میزنم. من میدونم اون. یا بخور عزیزم بخور. من باهاش حرف میزنم. بخور عزیزم. قربونت برم عزیز دلم. من هرزه نیست عزیزم. پسر با خون سردی کامل گفت که من الینا هستیم. نمیدونم چرا این حرف رو زد. الینا یکم فکر کن. شاید جایی اونو دیدی. منظورم که تو دانشگاه یا با دوستی چیزی. ندیدمش مطمئنم. دارم میگم اولین بار بود. تو که میدونی من به راحتی کسی رو فراموش نمیکنم. آره میدونم فراموش نمی‌کنی ولی بعضی وقتا پیش میاد. خب اون به علی پیاما رو نشون داد و گفت که من فرستادم. تونستی شمارش رو ببینی؟ نه علی پیاما رو دید.
اما تو باید ثابت میکردی نه؟ آخه اون پیامو از چه شماره‌ای براش فرستاده شده؟ چه فایده‌ای داره؟ علی فکر میکنه من با یه شماره دیگه بهش پیام دادم. اگه نخواد اعتماد کنه، هر کاری هم بکنم اعتماد نمیکنه. اون آدم از روز اول بهت اعتماد نداشت. یادت قبل از ازدواج چجوری امتحانت میکرد؟ من از همون روز اولم ازش خوشم نمیومد. متنفرم ازش. ولی اون هنوز شوهرمه. این توفه هم ارزونی خودت. نیازی نیست بهم یادآوری کنی که اون شوهرته. میدونی چیه؟ اونقدر از چشم افتاده که دلم میخواد خفش کنم. من اگه بمیرم هم دیگه بهش احترام نمیذارم. منو ببخش خواهر. چرا اینجوری شد؟ باشه، فعلا یکم بخواب. همه چی درست میشه. نه علی، من این آدمو نمیشناسم. ولی یه جوری اسممو صدا میزنه انگار منو میشناسه. خودش بهتون میگه من کیم. تو چت شده؟ این چه حرفیه که میزنی؟ من اولین باری که دارم میبینمت. نکنه دیوونه ای؟ من دیوونه شدم؟ یا تو میخوای دیوونم کنی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان، غذا رو بکش. گشنم شده. باشه. کی زنگ میزنه؟ اگه از طرف اونا زنگ زدن اصلا جواب نمیدی. از طرف کی؟ در مورد کی حرف میزنی؟ منظورم خاله قدسی است. الان اون زنگ زد؟ آره. خب یه بار باهاش حرف بزن ببین چی میگه. مامان، حرف زدن تموم شد. الان وقت عمله. الان داره به من زنگ میزنه. به من ربطی نداره. من به شما گفتم جوابشو نده. وا اگه اومد دم خونه چی؟ اون وقت رو وا نمی کنی. علی تو کی میخوای اینجوری کنی؟ تا هر وقتی دلم بخواد. به زینت بگو که غذای منو بکشه. خیلی گشنم شده. باشه به زینت میگم غذا تو بکشه. به سختی تونست بخوابه. اگه یکم بخوابه آرومتر میشه. با اونا تونستین حرف بزنی؟ چه جوری حرف بزنم؟ اگه تلفن رو جواب میدن. نمیدونم چه اتفاقی افتاده. انگار آب شدن رفتن زمین. هیچ کس تلفن رو جواب نمیده. چرا باید جواب بدن؟ اون از قصد بر نمیدارن که حرفی نزنن. اما بدون حرف زدن چه جوری این مشکل حل بشه؟ وقتی عقلشون بیاد سر جاش خودشون میان و مشکل رو حل میکنن. لازم نیست دیگه زنگ بزنی. رامشا لطفاً درست حرف بزن. اون شوهر خواهرته.
شوهر خواهری که دلم نمیخواد قیافش رو ببینم، چه برسه به این که احترامم بهش بذارم. من نمیتونم این کارو کنم مامان، خیلی عذر میخوام. پس چی کار کنم؟ به نظرم بهتره با داداش حرف بزنی، ببین اون چی میگه. نگران نباش، همه چی درست میشه. کجاست این بشر؟ 2 روزه به هم زنگ نزده. انگار داره از دستم میپره. الو شهرزاد این چه کاریه؟ از صبح تا حالا نه زنگ زدی نه پیام دادی، از کی منتظرتم؟ تو کی هستی آخه؟ تو فکر کردی من احمقم یا دیوونم؟ این چه طرز حرف زدن با منه؟ تو داری به من میگی چطوری حرف بزنم؟ داری از من میپرسی؟ اتفاقا تو مرکز خریدو به این زودی فراموش کردی. امروز؟ شهرزاد من امروز اصلا باهات حرف نزدم. چی داری میگی؟ من نمیفهمم. یه لحظه صبر کن. این صدای الینا نیست. این اون صدایی نیست که من شنیدم. تو الینا نیستی. چت شده شهرزاد؟ من الینای تو. نه، اون صدایی که من اونجا شنیدم این صدا نبود. تو الینا نیستی. تو کی هستی؟ شهرزاد من نمیفهمم چی میگی. چرا داری حرفای عجیب غریب میزنی؟ کم کم دارم میترسم. جریان چیه؟ اتفاقی افتاده؟ تو ازدواج کردی. و اون پسری که کنارت بود شوهر توه. پس چرا داری منو فریب میدی؟ صدای تو همونی نیست که اونجا شنیدم. تو الینا نیستی. پس بگو کی هستی؟ الو DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. مامان چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ اون شهرزاد. خدای من شهرزاد چی؟ همه چی رو فهمیده. ای بابا منو ترسوندی، قلبم وایساد. چی رو فهمیده؟ اون فهمیده من الینا نیستم. الینا نیستی؟ اون چجوری فهمیده؟ من چه میدونم، حرفای عجیب غریبی میزد. ازم پرسید که شوهر دارم، ازدواج کردم.
بعدش گفت صدای تو اصلا شبیه صدای الینا نیست. نمیدونی چه حرفایی زد، نمیدونم کسی بهش چی گفته، نمیدونم باید چی کار کنم. ای خدا. اون صدای الینا رو از کجا میشناسه؟ اون فکر میکنه تو الینا هستی. اون الینا رو دیده. اون حتما الینا رو دیده. چطوری میتونه دیده باشه؟ یه چیز دیگه در مورد شوهرش هم ازم پرسید. من مطمئنم اون الینا رو دیده. مامان خیلی میترسم چه اتفاقی میفته. چی کار کنم؟ چقدر بهت گفتم دست از سرم بردار. من از این روزا میترسیدم. 1000 بار بهت گفتم اما حرفمو گوش نکردی. چقدر بهت گفتم این کارو نکن. گفتم عاقبت نداره، اینم نتیجهش. مامان عزیزم منو ببخش. اتفاقیه که افتاده، لطفا یه کاری کن. محض رضای خدا یه کاری کن. خودت میدونی که اگه به شهرزاد نرسم میمیرم. هیچ کس برای کسی میمیرم. من میمیرم. اگه شهرزاد منو ول کنه، منم این دنیا رو ول میکنم. هی چی میگی؟ این دختر دیوونه شده. دنیا رو ول میکنم. ببین تو رو خدا، این اصلا به فکر من نیست. میخواد واسه عشق 2 روزه خودشو بکشه. دنیا رو ول میکنم. اینم شد اولاد. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. अपना पता गुम कर बैठे दिल ने भटकाया है तुम थे रोज नदी थे सामने लापता जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा چی جوری همینجوری الینا رو ول کرده و رفته؟ باشه اون زنشه، باید بهش اطمینان میکرد، حرفشو گوش میکرد. پسرم اون مرده، غرور داره. وقتی این چیزا رو دیده و شنیده عصبی شده و رفته. مشکل اینه که اون نمیخواد حرف بزنه. مامان هرچی، این رفتارش خیلی زشت بوده. باید میشسته باهاش حرف میزد، نه اینکه همینطوری وسط خیابون ولش کنه به امون خدا. چی کار کنم پسرم؟ از دیروز دارم با اون و طیبه تماس میگیرم ولی جواب نمیدن. به هیچ کدوم جواب نمیدن، نه به زنگام نه به پیامام. خاله طیبه که بزرگتره باید کمک کنه حل شه. راست میگی پسرم، وقتی بزرگتر خونه این کارا رو انجام بده از بچهش چه انتظاری میره؟ من زنگ بزنم بهشون، شاید جواب بدن. نه پسرم، صبر کن بذار من تلاش خودمو بکنم.
اگه جواب ندادن اون موقع تو زنگ بزن. باشه، میتونم با لینا حرف بزنم؟ پسرم الان باهاش حرف نزنی بهتره. حالش اصلا خوب نیست. خودشو تو اتاقش حبس کرده. بهش فرصت بده. آروم که شد بعدم باهاش حرف بزن. خیلی خوب باشه. پس من دیگه میرم. دوباره تماس میگیرم. نگران نباشید. خدا نگهدار. خدا نگهدار پسرم. من چند بار به شما گفتم واسه این کارای جزئی و خورده‌کاری به من زنگ نزنید، خودتون حلش کنید. عجبا. زینت، یه چایی بیار واسه من. علی بهم بگو تقصیر من چی؟ یعنی واقعا حرف یه آدم غریبه از حرف من معتبرتره که بهش اعتماد میکنی و منو هرزه خطاب میکنی؟ علی لطفاً بهم اعتماد کن. من با اون پسر که با هیچ پسر دیگه هم هیچ ارتباطی نداشتم. من فقط با تو بودم. من همیشه به شوهرم وفادارم. لطفاً علی. طیبه، با کی حرف میزدی؟ با دوستم حرف میزدم. شنیدم داری با یه مرد حرف میزنی. با گوشای خودم شنیدم. آره حرف میزدم. همیشه همین کارو میکنم. اگه یه مرد و زن با هم حرف بزنن به این معنا نیست که چیزی بینشونه. در مورد کار که میتونه باشه. که اینطور تو تنهایی درباره کار حرف میزنی، تو تنهایی حرفای دیگه زده میشه. این طرز فکر آدم منحرف و حقیری مثل توه. با من یکی بدو میکنی؟ زبونت خیلی دراز شده ها؟ آره زبون درازی میکنم. تو عمرم آدمی مثل تو ندیدم. चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया। بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.